ارباهانی و اینجا ایستگاه قطار مشهد ایران و یک بلیت گرفتم به مبلغ 730 تومان از مشهد به کرمان که تقریباً 3-4 ساعت دیگه قطار حرکت میکنه. بعد این مدت رو هم صبر کنم. با من همراه باشین، همراه این ولاگ جذاب.
نگاه کن نری ها تنها بیا محمد بیا رفت جان سیر جان ماها تاکسی در شهر بفرما تاکسی ترمینال بیا ترمینال پوری تاکسی در باشم بفرما تاکسی در بفرما